درود شالای گلخوجه هستم با خبرهای تازه 16 ایول و شما را استودیوی رادیو زودی از پراگ همراهی میکنم. امروز در برنامه پیوندان خیرالله میرسعیدов هزارها سومونی پول جریمه را پرداخت کردند. آنها میگویند امیدوارند دادگاه این را به نوبت میگیرد. زور کم زور را میزند. دهقانان ازبکستان گفتند هوای کمباریش گندمی آنها را سوزاند، اما بالای سوختن نمکاب ملیسه ها آنها را لط و کوب میکنند. جهانگیر رجبов برای کمبودی گندم مرا به نزدش دعوت کرده و لط و کوب کرد. بعد به نزد یک زمین دیگر برد و در آنجا نیز مرا زیر مشت و لگد گرفت. алвонҷаки бепул як нафарро кушт ва чанд тани дигарро захмӣ кард. дар покистон сабаби чапа шудани карусели барқиро дар боғи тафриҳӣ тафтиш мекунанд. با شنیدن صدا من دویده اینجا آمدم. دیدم که مردم زیر الوانچک ماندند. هم کلانسالان و هم خردسالان و کودکان خرد جراحت برداشتند. خانواده خیرالله میرسعیدов خبرنگاری زندانی توجیک به حساب دولت 124,000 سومانی جبران مالی را سپاریدند. اکنون آنها امیدوارند که میرسعیدov به زودی آزاد می شود. با گفته پیوندان این روزنامه‌نگار و رهبری کوین تاجیکستان، مبلغ زیان با ارزش آزادی پسرشان قابل مقایسه نیست. خیرالله میرسعیدov را هفته گذشته دادگاه خوجند به ساختکاری سندها، پخش معلومات بر دروغ و از خود کردن پول دولت به 12 سال زندان محکوم کرد. میرسعیدov ماه دکبر سال گذشته بعد آن دستگیر شد که در یک اظهارات ادعا نمود مقامدار برای قبول حسابات خراجات کوین از او $1000 رشوه طلب دارد. سازمان‌های عامی حقوق، سفارت‌های کشورهای غربی حکم دادگاه را انتقاد کردند. خبرنگاران میگویند عملکرد مقامات فشار به خبرنگاران و کوشش برای محدود ساختن آزادی بیان در تاجیکستان است. وکیلان دفاع گفتند که از حکم دادگاه خوجند به زینه بالایی شکایت میبرند و سعی خواهند کرد که زینه بالایی قراری عادلانه صادر نماید. چند لحظه پس ملاقات نخستین دونالد ترامپ با ولادیمیر پوتین شروع می شود. هواپیمای پرزیدنت روسیه الکی در هلسینکی فرود آمد. اینچنین قرار است در هلسینکی کاتب دولتی آمریکا مایک پومپئو و وزیر خارجه روسیه سرگئی لاوروف دیدار و گفتگو کنند. چند ساعت پیش از شروع مذاکرات دونالد ترامپ گفت که در بد شدن روابط با مسکو تحقیقات دخالت روسیه به انتخابات سال 2016 آمریکا عیبدار است. مذاکرات میان پرزیدنت آمریکا و روسیه در شرایط برگزار می شود که بعد ختم جنگ سرد روابط دو کشور با سبب غصب نیم جزیره کریم از سوی روسیه در سال 2014، پشتیبانی نظامی و مالی جدای طلبان در شرق اوکراین، اتهام دخالت روسیه به انتخابات سال 2016 آمریکا، اختلاف نظرها در رابطه با جنگ داخلی روسیه و هم برنامه هسته ایران پرتنی شده است. رو می‌ریم با موضوعهای دیگر. منبع در تاجیکستان فروش تلفن‌های موبیلی بدون اجازه خدمات علاقه منع است. مسئولین خدمات علاقه میگویند فروشنده‌ها باید پیش از تجارت تلفن‌های موبیلی از این نهاد سرتیفیکات بگیرند. تلفن‌های موبیلی به تاجیکستان اساساً از چین وارد کرده می‌شوند و همکارم عبدالله اشرف این موضوع را پیگیری داشت و حالا در استودیو ما را همراهی دارد. سلام عبدالله، این اقدام کی گرفته شد و چی معنی دارد؟ سلام شهلا. فروش تلفن‌های موبیلی پس از اجازه خدمات علاقه امروز در نشست خبری این نهاد در دوشنبه اعلان شد. بیگ صبور رهبر این خدمات در این نشست حضور نداشت و عدالت عبدالرحمن زاده معاون رئیس خدمات علاقه ضمن نشست خبری در حضور خبرنگاران گفت فروشنده های تلفن های موبیلی باید پیش از فروش از این نهاد سرتیفیکات مطابقت دریافت کنند. الهام جان عطایف معاون دیگری خدمات علاقه گفت که این تصمیم به خاطر بی‌خطری و هم صحت و سلامتی استفاده برندگان براه مانده شده است. مسئولان این خدمات میگویند مقررات بر اساس قانون درباره علاقه برقی پیش بینی شده است. این مسئول خدمات علاقه افزود آنها بر اساس اجازه آژانسی تاجیک استاندارد صفت هر تلفن را میآموزند و بعداً برای آن سرتیفیکات مطابقت میدهند. یعنی من بعد هر تلفن موبیلی که به طلبات جوابگو نیست صاحب سرتیفیکات نمی شود و این به آن به خاطر استفاده بری به خاطر آن است که استفاده بردن از آن ممکن نیست دیگر. بله عبدالله، فرض کردیم اگر فروشگاه بدون اجازه خدمات علاقه فروشد پس چی می شود؟ این گونه فروشنده ها را جزا می دهند شهلا و تلفنی بدون سرتیفیکات از فروشگاه ها مصادره خواهد شد. امروز مسئولان خدمات علاقه خبر دادند که محض برای نقض همین مقررات الکی 4 نفر را مجازات کردند.
ضمناً سرتیفیکات مطابقت برای معیارها برای تلفن‌های موبیلی رایگان نیست و چنین سرتیفیکات به گفته مسئولان بر عوض مبلغ داده می‌شود. طی سال روان این دومین اقدام خدمات علاقه در رابطه با تلفن‌های موبیل است. اول سال روان این نهاد اعلان کرد که رقم مخصوص و یا ایمه همه اسباب‌های علاقه از جمله تلفن‌ها و اسباب‌های وایفای دهنده باید در یک فهرست یگانه دولتی به قید گرفته شوند. سپاس عبدالله. بیننده عزیز، اگر خواستید تفصیلات این موضوع رو بخوانید میتوانید به سامانه ما www.azadi.org بروید. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. دوستانی شریکانی بودن به تحقیق مرگ یک زن و شوهر آغاز کرده است. طبق فرضیه این دو نفر گویا به سبب باکره نمودن دخترشان قصد جان خود نمودند. مقامات میگویند مروجان غنیف ساکن جماعت پولودون خود را شب 13 ایول در خانه آویخته است. صبح همان روز همسر او شایرخان غنیو همراه با دختر 19 سالش به ساحل کانال فرغانه رفتند. نخست مادرش خود را به کانال انداخت ولی دختر جرأت نمیکند خود را به آب پرتاید. ما همون ساعت چه زدن رفتیم همونجا شعبه کارهای داخل آدم ها اومدن پرکراتور بودن تاکسی که رفتگی همونجا یعنی آب و زنک پرتافتگی دخترش هم پرتافتنی بوده که این تاکس ها کشالک گیستگی این طرح ماجرا بیناز هم خیلی نمیدونیم. حالا یگانه شاهد فاجعه دختر خانواده حالت بدی روانی دارد و در وضع نیست که به سوالهای مفتشان جواب بدهد. مقامات میگویند که در واقع خانواده دختر خود را برای تشخیص حتمی طبی پیش از ازدواج برده بودند ولی حالا نمیدونند که در واقع مسئله باکرگی سبب خودکشی شده باشد یا نه. در همین حال دوستانی ازبکستان قضیه لطوکوبی دهقانان را از سوی افسر میلیسا در نویه قرشی تفتیش میکند. خود افسر از وظیفه آزاد شده است و نسبتش برای بیرون برآمدن از وکالت پرونده جنایتی آغاز گردیده است. گروهی از دهقانان این منطقه ماه پیش به رادیوی آزادی شکایت کردند که آنها را برای اجرا نکردن نقشه دولتی لطوکوب میکنند، در حالی که به گفته کشاورزان امسال هوا نامساعد آمد و حاصل گندم نابود شده است. طاهر سفر با تفصیلات بیشتر. سال 2018 در خاطر رحمت الله خواجه مرادوف کشاورزی از ولایت قشقدری ازبکستان نه تنها با خشکسالی و بی‌حاصلی بلکه با تحقیر و لطوکوب پیوسته خواهد ماند. ببارشی باعث سوختن 20 هکتار زمین گندم شد. در نتیجه رحمت الله نتوانست نقشه دولتی را اجرا کند. مقامات برای جزا دادن کشاورز از میلیسه ها استفاده کردند. جهانگیر رجبوف برای کمبودی گندم مرا به نزدش دعوت کرده و لطوکوب کرد. بعد به نزد یک زمین دیگر برد و در آنجا نیز مرا زیر مشت و لگد گرفت. جهانگیر رجبوف سردار شعبه کارهای داخلی ناحیه قرشی است. دهقانان میگویند تقریبا همه آنها را لطوکوب کرده است. به عقل آنها این افسر میلیسا نه به زنان و نه به پیرانسالان رحم نمی کند. این سردار میلیسا همسال پسر من است ولی مرا در سر زمین و پس از آن در داخل بینای حکومت زد. 12 می رئیس ناحیه قرشی ما را به مجلس دعوت کرد. وقتی من آمدم مفتش چاراکول برویم زد. وقتی من آب خواستم جهانگیر رجبوف سردار میلیسا به سویم دوغ زد که چی من دیگر کار ندارم و مرا زیر مشت و لگد گرفت. بعد این مرا به شعبه کارهای داخلی ناحیه قرشی برد و یک شبانه روز به حبس گرفت. معمولا لطوکوب دهقانان برای اجرا نکردن نقشه دولت با رضایت مقامات صورت میگیرد. اساساً چنین بدرفتاری بعد از مجلس های رهبران ناحیه ها شروع می شود. من با او چیزی گفتم و در جواب برایم شپاتی زد. وقتی باز لبکو شدم دویم بار شپاتی زد. ما را تا حد لطوکوب و تحقیر میکنند که حتی نمیدونیم با کی مراجعه نماییم. در جلسه های ناحیوی ما را به جای های کماده میبرند و میزنند. در آنجا حتی رهبر ناحیه و پروکرور نیز هست. همین طور ما زندگی میکنیم و نمیدونیم به کجا شکایت بریم. جهانگیر رجبوف نخواست در این موضوع با خبرنگاری بخش ازبکی رادیو آزادی صحبت کند. سال جاری از خشکسالی نه تنها کشاورزان ازبکستان بلکه دهقانان کشورهای دیگری آسیای مرکزی نیز رنج میبرند. مشکلات کشاورزان قشقدری کمبود آب را پیچیده تر میکند. به این جویبارهای خشک شده نگاه کنید. تا امروز ما باید زمینهای پخته را یک بار آبیاری میکردیم اما تا به حال آب نیست. پیامدش چی می شود؟ حال ما را تباهتر از آنهایی میکند که نقشه دولتی را اجرا نکردند.
مقامات ازبکستان کمبود گندم را در ولایت‌های جنوبی از حساب مصادره گندم برزیادی زمین‌های وادی فرغانه جبران می‌کنند. این معرکه نیز با لطوکوب کشاورزان جریان می‌گیرد. برنامه را ادامه میدیم و میرویم به پاکستان. روز گذشته در یکی از باغ‌های فراغتی در پاکستان نصب و آزمایش رایگان الوانجک برقی با فاجعه انجامیده است. به نوشته خبرگزاری‌های آن کشور، دو کارمند باغ برای بی‌اعتنایی به وظیفه بازداشت شدند. فعالیت باغ تا 3 روز آینده به خاطر انجام کارهای تفتیشاتی متوقف شده است. مومن احمدی موضوع را ادامه می‌دهد. در شهر کراچی پاکستان شام یکشنبه 15 ایول یک دختر 6 ساله در نتیجه چپه شدن الوانجک یا خود کاروسل برقی به هلاکت رسید. 11 کس دیگر جراحت برداشتند. شاهدان حادثه به خبرنگار رویترز گفتند که الوانجک را به تازگی نصب کرده بودند و حالا در رژیم تفتیش مشتریان را به پول راه می‌دادند. از این رو الوانجک بیش از معیار آدم شنانده بود. صدای بلند شکستن الوانجک را شنیدم. با شنیدن صدا من دویده اینجا آمدم. دیدم که مردم زیر الوانجک ماندند. هم کلانسالان و هم خردسالان و کودکان خرد جراحت برداشتند. او افسوده است که کاروسل قسماً شکست. اگر آن به یک بارگی چپه میشد، آدمانی که در کنار آن منتظر نزدیکانشان بودند آنها نیز جراحت می‌برداشتند. گروه‌های نجات ابراز داشتند که مجروحان را به شفاخانه به نام جناحی شهر کراچی انتقال دادند. به قول طبیبان وضع دو زن مجروح جدی میباشد. با گفته مقامداران پاکستانی تا فرمایش بعدی درهای باغ بسته خواهند بود. بازم برمیگردیم به تاجیکستان. یک جوانزن امریکایی برای مختن رقص‌های تاجیکی مدت است که در تاجیکستان قرار دارد. برای از خود کردن حرکت‌های رقصی هر محل او مخصوص به آن منطقه ها رفته است. تا کجا ناتالی باوری بخش می‌رقصد در گزارش نوبتی با هم می‌بینیم. ناتالی بعد یک ماه تمرین رقص خود را به سیمای زن محلی می‌آراید تا ظاهراً برای اجرای آن آماده شود. من معلم سفر به رجبات نزدیک خوی رقصی تاجیک را آموخت. دستور بالا. استاپ ناتالی نیون فرهنگ رقص مردم خاور میانه را 15 سال و 7 سال رقص‌های مردم آسیای مرکزی را آموخته است. می‌خواهم رقص ملی تاجیک را بیاموزم. او معلم رقص‌های مردم دنیاست و در ارژانتین، چیلی، پرو، اسرائیل و فلسطین برنامه‌های هنری اجرا کرده است. من با رقص‌های تئاتر یک چند رقصی گروهی را اجرا کردیم. تئاتر سیدعلی ولی زاده را بسیار دوست داشتم. ناتالی نیون از لس آنجلس امریکاست. از 14 سالگی رقص آموخته است و حالا در دانشگاه کالیفرنیا هم درس می‌دهد. بار اول از طریق اینترنت رقص تاجیکی را دیده است و تابستان امسال برای آموختن رقص پامیری با بدخشان و کلابی به کلاب آمده است. مخصوص برای تقویت ارتباط با مردم محلی زبان فارسی تاجیکی را آموخته است. ناتالی نیون خود را سفیر هنر می‌داند و می‌خواهد فرهنگ زیبای مردم شرق را از طریق رقص معرفی کند. و خبر دیگر هم داریم. روزهای 20 تا 22 ایول در استقلال قرقیزستان جلسه وزیران خارجه کشورهای آسیای مرکزی برگزار می شود. خبرگزاری تاس با تکیه به وزارت خارجه ازبکستان خبر داد که در جلسه مذکور قرار است سازشنامه روز 15 مارس سال جاری در استانا در نشست پرزیدنتان کشورهای آسیای مرکزی به دست آمده بررسی شود. در ملاقات آن روز پرزیدنتان قزاقستان، قرقیزستان، تاجیکستان، ازبکستان و رئیس پارلمان ترکمنستان اقچه نوربردیو اشتراک کردند. این همایش را تشبث میرزیویف هم نام میبرند. و بیننده عزیز، خبر و گزارش های تاجیکستان و جهان از دوربین رادیو آزادی بود. تفصیلات بیشتری حوادث روز را از سامانه ما www.azadi.org پیدا کنید و نوارها را چون همیشه در آزادی ویدیو کانال مخصوص رادیو آزادی در یوتیوب تماشا کنید. فردا با خبرهای نو به همین استودیو برمیگردیم و تا اون لحظه خدا نگهداری هر یک شما عزیزان باشید.